سر تربت ما چون گذری همت خواه که زیارتگه رندان جهان خواهد. کوه که باشی متراکمترین ابرهای جهان سر بر شانه‌ات می‌گذارند و اشک می‌ریزند. اقیانوس که باشی بزرگترین صخره‌های اندوه هم در دلت بیفتد ذره‌ای در عمق و عظمتت خللی وارد نمی‌شود. بزرگ باش و عمیق. انسان باش تا خدا امانتی بر دوشت بگذارد که کوه‌ها از تقبلش سر باززنند و تحملش را نداشته باشند. پسر میرزا شفیع در تبریز که به دنیا آمد اسمش را گذاشت جواد. بعدها به میرزا جواد آقا مشهور شد. ابتداییات را در تبریز و سپس در نجف خواند و بعد به تبریز بازگشت. مشروطه بالا گرفته بود. کوچه به کوچه مشروطه چیها به ضرب گلوله سینه سرخ می شدند. اوضاع ملتهب بود. میرزا به قوم آمد و تا پایان عمر همانجا ماند و چند کتاب در باب تهذیب نفس دارد که لقاء الله معروف ترین آنهاست. از فقیه عارف آیت عرفان شیخ مناجاتیان مرحوم آیت الله عظما حاج میرزا جواد آقای ملکی تبریزی چند تا یادگار برای نسل بعد خودش باقی موند. یکی عبارات بود از حکایات و کرامات و درس‌های عبرت‌آموز ایشان که توسط کسانی که محضرش رسیده بودند حالا یا به عنوان شاگردی یا به غیر شاگردی منتقل شد به دیگران. دوم وجود شاگردان بسیار مجرب، بسیار مهذب و اهل دل. و سوم آثار و کتب ایشان. خب امروز از شاگردان دسته اول ایشون، یعنی کسانی که مستقیم محضرش رو درک کردن، دیگه کسی باقی نمونده برای ما. ماییم و حکایات درس‌آموزی که از اون بزرگوار به ما رسیده و آثار بسیار بسیار نفیس و پربرکت ایشون که امام بزرگوار قدس الله سره در اون نامه معروفشون فرمودن که از کتب علمای معاصر کتب عارف بالله حاج میرزا جواد آقای ملکی تبریزی رو مطالعه کن. حضرت آیت الله شوشتری هم میگه من وقتی از امام سوال کردم هم از بزرگان اخلاق خواستم معرفی کنم و هم آثار، ایشون فرموده بودن در قم به مشایخ ما رجوع کنید و به کتب حاج میرزا جواد آقای ملکی تبریزی. تیمنا و تبرکن یک نمونه از دستورالعمل‌های ایشون رو از کتاب شریف اسرار و صلاتشون نقل میکنم خدمت همه شما عزیزان. می‌فرماید که من از یکی از مشایخ بزرگوار خود که حکیمی عارف و معلمی خبیر و طبیب کاملی به سان او ندیدم سوال کردم که کدامین عمل از اعمال جوارح را شما در تأثیر قلب کارسازتر یافته اید؟ فرمود سجده طولانی در دل شب که 1 ساعت یا لااقل 3 ساعت به درازا کشد و در آن گفته شود لا اله الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. این استادشون هم که شاهین بلند پرواز آسمان عرفان مرحوم آخوند ملا حسین قلی همدانی بوده است که با تلاوت این آیه انسان به زندانی بودن خود در زندان طبیعت و گرفتار بودنش در دام اخلاق زشت و منزه بودن حضرت ذوالجلال از هر ظلم و ستمی نسبت به بندگان گواهی می‌دهد و ظلم و ستم خود را بر خود و افکندن خویشتن را در این مهلکه عظیم در نظر می‌آورد. از قبرستان شیخان بیرون میزنم و به این فکر میکنم که میرزا گاهی در قنوت نماز شبش این بیت از خواجه را زمزمه میکرده: زان پیشتر که عالم فانی شود خراب
ما را ز جام باده گلگون خراب کن.